توی زمانی که تو باید دخترتو تربیت میکردی مشغول خراب کردن زندگی بقیه بودی. فقط مقصر این اتفاقات تویی. تو دختر منو سرکش و سرخود بار آوردی شهناز. این چه جور تربیتیه که اون پشت سر هم اشتباه میکرده؟ اینا همش تقصیر توه شهناز، تقصیر تو. در ضمن تو چطور میتونستی تربیت کنی؟ چون اون زمان لج کرده بودی زندگی یکی دیگر رو خراب کنی. مگه کجاش مشکل داره؟ این میتونه طلاقشو بگیره. دقیقاً. طلاق. حمزه تو حالا رو طلاق بده. تو هم بهتره طلاق بگیری، چون من پدرت میخوام که مادر شماها رم طلاق بدم بره. داداش رسول، من رسول احمد باهوش و حواس کن. داداش رسول، نه نخیر، کن. نخیر داداش رسول، نخیر. حمزه هیچ کی دخالت نکنه. تو حواست به بچه ها این باشه. مسئله باشه بین برو من حواست و به این بچه ها زنه. باشه.